یک روز حضرت عمر رضی الله تعالی عنه میگه و نزد حضرت عثمان ذی‌النورین آمد و گفت یا عثمان، من امیر مؤمنان عمر دومین اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم میخواهم برای تو یک چیز برسانم. حضرت عثمان ذی‌النورین فرمودند ای عمر بفرمایند. میگه حضرت عمر رضی الله گفت که یا عثمان، اگر عمر از دنیا بگذره عمر چی کار میکنیم؟ حضرت عثمان ذی‌النورین فرمود یا عمر، بهترین انسان روی دنیا محمد رسول الله از دنیا گذشت و او را در داخل خاک گذاشتیم. ابوبکر صدیق اولین یاری وفادار رسول الله صلی الله علیه و سلم گذشت، او را نیز در درون خاک گذاشتیم. شک نیست یا عمر، شما هم که اگر از دنیا بگذرین حتما داخل خاک خواهین شد. حضرت عمر رضی الله میگه فردا شد و رو به مردم آورد در مجلس، گفت ای مردم امروز همه عمری را که شما خلیفه میخوانین، عثمان ذی‌النورین داماد حبیب خدا به زبان حال گفت ای عمر، اگر تو از دنیا بگذری من تو را زیر خاک میکنم. ای خلق خدا، ببینین که اگر شاهیم اگر گداییم همگی را خاک برابر میکند. میگه حضرت عمر رضی الله سخن کردن چنان گریستن به همون درجه ای که صدای مبارک را میگه تمامی مردمی که چی در داخل مسجد بودن و چی بیرون از مسجد میگه شنیدن. باری میگه حضرت عمر رضی الله به قبرستان گذر کردند، بالای یکی از قبرها نشستند و گفتند ای صاحب قبر، آیا میدانی که دنیا به زن و فرزندان تو چی کرد؟ آیا میدانی که دنیا به خانه و دری تو به مال تو چی کرد؟ همسرت در آغوش یکی دیگر است، همسری که شاید به خاطر او از یاد الله غافل شدی، بعد از مرگ تو در آغوش دیگری هست. و او خانه هایی که به عذاب و به مشقت بنا کردی مال دیگری هست. و او زن و فرزندانی که به عذاب و مشقت به وای رسانیده مشغول کارهایی هستند که در نامه اعمال اصلا ثوابی نمیرسد. ببینیم برادرای عزیز، حضرت سفیان ثوری رحمت الله علیه میگه بچم اگر شاه هستی اگر گدا هستی یک بار اندیشه بکن به خاطر آر حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم را. خداوند گفت به عزرائیل که ای عزرائیل، اگر محمد نخواه جان او را قبض نکن، با محمد معامله بکن که مادر نسبت فرزند خودش میکنه. با محمد چنان معامله زیبای بکن که مادر ناز فرزند خودش میبرداره. ولی ببینین که در آخر
حضرت رسول الله ترک دنیا کردند. حضرت ابوبکر رضی الله ترک دنیا کردند. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ترک دنیا کردند. حضرت عثمان ذوالنورین ترک دنیا کردند. حضرت علی کرم الله وجه ترک دنیا کردند. هیچ یکی را نگذاشت مرگ. در قصه ها میاره زمانی مرگ جبریل امین علیه السلام وقتی که بعد از مخلوقات جان گرفتن به شیطان رانده شده میرسد که خداوند در سوره اعراف و در سوره حجر بیان میکند در مورد آفرینش حضرت آدم علیه السلام و در این مورد که خداوند به شیطان مهلت داده بود. شیطان به هر طرف فرار میکند، در آخر جانش قبض کرده میشه. در آخر جانش قبض کرده میشه. حضرت اسرافیل، حضرت میکائیل و حضرت نوبت به حضرت جبریل و حضرت عزرائیل علیه السلام رسیده است. پروردگار حضرت عزرائیل میگه یا عزرائیل، آیا کسی دیگر وجود دارد از مخلوقانی که در دنیا زنده باشند؟ حضرت عزرائیل میگه یا رب، تو داننده حالی که به جز من و جبریل دیگر کسی زنده نیست. خداوند میگه جان جبرائیل هم نیست، قبض بکه. جبریل امین علیه السلام گریه میکنه، میگه ای پروردگار آیا جانی مرا هم نیست قبض میکنی؟ ما کو وحی تو را، ما کو پیام تو را به پیغمبرات میرساندم. پروردگار میگه یا جبریل، بهترین شخصیت در پیشم که دنیا را به خاطرش آفریده بودم محمد بود، جانش قبض کردیم. یا جبریل، جان تو هم نیست قبض کرده می شود. جان تو هم نیست گرفته می شود و حتی عزرائیل هم نیست جانش گرفته می شود. حضرت جبرائیل امین میگه یک آه و فریاد میکشه به اهل آسمان، میگه یا رب، جبریل از مرگ نمی ترسه، جبریل اصلا پروای مرگ را ندارد، ولی یا رب از یک چیز من خواطر هستم. خداوند میپرسه یا جبریل از چی چیز خواطر هستی؟ حضرت جبریل امین میگه یا الله، سکرات موت را برای ما آسان بکن. جبرائیلی که گناه ندارد، جبرائیلی که معصوم است، جبرائیلی که حتی لغزش نمی کند، جبرائیلی که از روح الله است. وجود ملائکه ها از نور است. ببینیم که حضرت جبرائیل هم نیز گذشت، حضرت عزرائیل نیز میگذرد و جز پروردگار مهربان همه. بعد از آنی که در دنیا کسی دیگر وجود نمیماند، کسی نیست، خداوند صدا سر میزنه لمن الملک اليوم. امروز پادشاهی زمین و آسمان از آن کیست؟ چی کسی امروز زنده مانده است؟ کسی وجود ندارد، کسی جوابی نمیدهد. الله مهربان میفرماید باز در جواب که لمن الملک اليوم لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار. رسول الله صلی الله علیه و سلم
و مادرمون حضرت عایشه رضی الله فرمود: یا عایشه، در شب معراج که از امتهایم را در بالاترین طبقه دوزخ دیدم، امتی که به یک دیگر شب بد می دیدن، امتی که غیبت می کردن یک دیگره. گفتم: یا مالک، یا جبریل، اینها کی ها هستند؟ مالک دروازه‌بان دوزخ گفت: یا رسول الله، یا یکی از امتان شما هستند که در دنیا غیبت میکردن. مادرمون حضرت عایشه میگه وقتی رسول الله نام امت چه میگرفت، اشکای مبارک جاری میشد و میگفت: یا رب، نگذار که امتی من جاودان در دوزخ بمانه. به خاطر کدام امت؟ انا همی امتی که امروز دور استیم از سنت این دلسوز و رحمدیل اخلاق نکوی داشتن، دور استیم از اخلاق زیبای ایشان. بینه که به پروردگار دست بالا کرد رسول الله، گفت: یا رب، قسم به عزتت، قسم به بزرگت یا الله، من جنت به امتی خودم نمیخواهم، عیش جنت برای من در کار نیست. نخواهم عیش جنت را، نبخشی امتانم را. گفت: یا رب، اگر امتای من که نبخشی، من جنت نمیخواهم. از همین خاطر برادرای عزیز، غیبت، دشنام دادن، بدبینی کردن، این از ما مسلمین نیست. حضرت رسول الله لطوکوب میکردن، عذاب و شکنجهش هر یکی ما و شما میدانیم که چقدر زیر عذاب و شکنجه بدن. که انا ابوالحکم ابو جهل لعین میگه یک روزی آمد در کوچه های مدینه که رسول الله گذر میکردن، در کف دستش سنچلا را گرفت و آمد، گفت: محمد، اگر بگی در همین مجتمع چی هستی، من بدین تو و به خدای تو ایمان میبیارم. حضرت رسول الله میگه گفتن: ای ابوالحکم، ای ابو جهل، میدانیم که تو ایمان نمیبیاری. گفت: محمد، تو بگو در دست من در همین مجتمع چی دارم، چی هستم، من به دین تو ایمان میبیارم، دین تو را من قبول میکنم، لات عزا را من ترک میکنم. حضرت رسول الله میگه با ابو جهل نگاه کرد و گفت: یا ابو جهل، میخواهی بگم در درون همون مشت، در درون همون پنجه چیه، یا این که بگن که ما کیم؟ ابوالحکم ابو جهل گفت: البته که یک منگیش خوب تره، یا بگن که تو کی هستی و چی هستی. میگه از چند لحظه گذشت که همون سنچلایی که در کف دست ابو جهل لعین بود، خداوند زبانشان داد و با گفتن کلمه الله، با گفتن کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله، میگه یعنی که زبان دراز کردن و گویاشان کرد الله. ابو جهل لعین سنچلا را در زمین زد، گفت: محمد، تو جادوگر هستی. حضرت امام غزالی رحمه الله را میگه: بچم، دین محمدی همیشه به عذاب و شکنجه رسید، دین محمدی همیشه به عذاب و شکنجه رسید. مبادایی که اگر در یک برادرت، در یک دوستت یک حدیث را، یک قصه عبرت آمیز را که گفتی، اگر دیگرات را سرزنش کردن اصلا خواطر نشه. ببینیم که پیغمبر وقتی قرائت میکردن، سخن خدا را میرساندن، مردم میگفتن تو دیوانه هستی. آیه زیبای
سوره و نجم بخوانیم که خداوند میفرماید بسم الله الرحمن الرحیم و النجم اذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شدید القوى. او چیزی را که محمد برای ما و شما میرسانه او ای هوا نمیگه، او وحی هست از جانب پروردگار. همی هر کسی که راهی مقدس اگر راهی دعوت پیشه گیره او بی بلا نمیمانه. حضرت مولوی را میگه ما شاخ درختیم پر از میوه توحید، هر ره گذر سنگ زند آر نداریم. همون میوه توحید انا هموی هستی که وقتی برادر تا میگه برادر شراب حرام است، برادر نماز بخوان، برادر زنا نکن، برادر غیبت نکن، برادر خدا را بشناس، برادر در قانونی خدا استوار باش، در زیر اطیع الله و اطیع الرسول باش. بچه میگه وقتی که تو در زیر ای باشی اگر تو بدان که از هر طرف مردم سنگسارت میکنه، نه که تو محمد باش. تو محمد باش که رسول الله دندان مبارک زدن خون کردن. جبریل امین گفت یا محمد اگر بخواهی گفت که ها را به امی سرشان چپه میکنم. ولی رسول الله کی گفتن به حضرت جبریل یا جبریل برادرم اللهم اهدنی قومی، خدایا ای قوم هدایت بکن. دشنام نکردن، سخنی قبیح نگفتن. در کتاب خلق عظیم در صحیفه 346 در موضوع آیه انک لعلی خلق عظیم 17 ورق می نویسه. مفسران زیبا و گوارا میارن، میگه محمد همچون شمعی هست روشنایی زیبایی دارد که ما و شما را به راهی دعوت میکند. اگر برادرای عزیز وقتی در خانه تاریکی قرار داشته باشیم، البته ما به دوست نیاز نداریم، به شمع نیاز داریم که بزرگا میگن دوستم اگر که تو در خانه تاریکی باشی آیا یک دوست قبول میکنی یا یک نفر را قبول میکنی و یا اینکه شمع را؟ البته میگه اگر یک نفری را قبول کردی او اگر از خدا و پیغمبر ایمان نداشته باشد او شمع تار است، او شمعی است که فروزان نیست، میتوانه که به هر کجا به هر چاهی بیافتین. ولی شمع انتخاب کن که فردای روز قیامت نگی یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا. فردای روز قیامت نگی که ای کاش من فلانی را به دوستی قبول نمی کردم. میگه خدایا کاش یک بنده صالحی تو را که بنده های صالح دوستایی که خدا ترسن به دوستان شفاعت میکنن. در احادیث قدسی میاره که وقتی یک نفر را داخل دوزخ میبردن از او سوال شد آیا دوستی دارد که دوستی او خدا را بشناسه؟ از او پرسان شده گفت نه من دوستی ندارم که خدا را بشناسه. میگه باز به دوزخ نزدیک شد، خدا گفت به ملائکه ها که به همون ملائکه هایی را که الله در سوره الحق می فرماید که خذوه فغلوه ثم الجحیم صلوه ثم فی سلسلة زرعها 70 ذراعا فاسلکوه، که در گردن ها زنجیر می اندازن کشان کشان داخل دوزخ می برن. میگه همون بشر ابو پرسینی آیا یگان دوستی داره که دوستی همنشین یکی از صالحان ما باشه، یکی از مؤمنان ما باشه؟ کمی فکر میکنه میگه یا الله من یک دوستی دارم که همون دوستم دوستی داره که همنشین انسانهای صالح است. الله میگه قسم به بزرگیم هر کسی که با دوستان ما همنشینی بکنه آتش جهنم برای او حرام است. مفسران در آیه مبارکه
یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا میارن. امروز دوستان صالح بگیریم، امروز دوستی را بگیریم که ما را بگه که برادر راه حقیقت را بگی. کدام راه؟ راه شفقت و مهربانی، راهی که راه حقیقت باشه برادرای جان من. همیشه مهربانی. 5 وقت نماز، روزه ماه مبارک رمضان و اقامت الصلاة و ایتاء الزکات، زکات دادن اگر داریم مبلغ، و صوم رمضان و روزه گرفتن ماه مبارک رمضان، و حج لبیتی من استطاع. خدا میگه حج بکنین اگر من استطاع، اگر تواناییتان هست، اگر پیسه اگر پول که دارین حج بکنین. خدا را ببینین که برای ما سختی نمیاره. دین مقدس اسلام دین سختگیری و دین سختی نیست، دین آزاد است، دین علم است. خدا را ببینید که اولین کلمه که نازل کرد اقرأ، بخوان گفت محمد بسمی بنامی ربک الذی خلق، بسم ربک الذی خلق. خالق یعنی آفریننده تمام مخلوقات، رب پروردگار، پرورشگر ما، آفریننده ما، رزق دهنده ما، شفا دهنده ما، راه نشان دهنده ما، فقط رب است. از همین سبب بزرگا در همین آیه اقرأ بسم ربک الذی خلق میفرمایند علم اگر که انسان با آموزه هیچگاه گمراه نخواهد شد. انشاءالله موضوع را به آخر میرسانیم. خداوند ما و شما را برای اهدنا الصراط المستقیم هدایت کرده باشه. الله صلح و صلاح و آرامی و آسایشتگی را در وطن عزیزمان و در دیگر دولت‌های روی دنیا پاینده و استوار بگردانه که خداوندم نیز در قرآن صلح خیر، یعنی اگر شما با یک دیگرتان اتفاق باشین، اگر صلح باشد الله صلح دوست می‌داره. حتی میگه پروردگار سخنی است دروغی را که اگر برای صلح باشه او سخن دوست می‌داره، ولی اگر راسته که برای فتنه انگیزی باشه الله او سخن بد می‌بینه. الله اکبر. از همین خاطر همیشه اتفاق باشیم، دشمنی نورزیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.